سیلوستر استالون یکی از بزرگترین ستاره‌های اکشن هالیوود هستش که زندگی بسیار تلخ و دردناکی داشته. زمانی که به دنیا میاد به خاطر اشتباه یک پزشک بخشی از صورتش فلج میشه و به خاطر این مسئله بارها مورد تمسخر قرار میگیره. اما اون اعتقاد داشت مصیبت‌ها بهترین نعمت‌ها هستن. پدرش دائما اون رو کتک میزد و تحقیرش میکرد و همه این اتفاقات باعث شد اون به دنبال راهی برای نجات خودش باشه. سیلوستر علاقه زیادی به بازیگری داشت، اما به خاطر چهره عجیبش کسی به اون نقشی نمیداد تا اینکه شروع به نوشتن فیلمنامه فیلم راکی کرد. اما علت اینکه فیلم راکی به موفقیت رسید چی بود؟ چرا استالون در یک فیلم پورن بازی کرد و ماجرای مرگ پسر بزرگش در سن 36 سالگی چی بود؟ سلام، حالتون چطوره؟ خوبین؟ آقا یه تشکر بکنم به خاطر حمایت هاتون از ویدیو قبلی، یعنی ویدیو بیوگرافی هامفری بوگارت. کلی انرژی مثبت به من دادید. دمتون گرم و امیدوارم که این ویدیو هم حمایت بکنید. امروز قرار بریم سراغ سیلوستر استالون و ببینیم چه سختی هایی رو کشیده ایشون تا به این سطح از موفقیت برسه. بریم ویدیو رو شروع کنیم. سیلوستر گاردنزیو استالون در سال 1946 در یک محله فقیرنشین در نیویورک امریکا به دنیا اومد. پدرش فرانک استالون اصالتی ایتالیایی داشت و یک آرایشگر بود و مادرش ژاکلین فرانسیس لابوفیش یک رقاص بود و در یک رستوران سیگار میفروخت. والدین سیلوستر اسمهای زیادی برای اون انتخاب کردند، اما در نهایت همه اون رو با اسم مخفف اسلای میشناسن. اون یک برادر کوچکتر به نام فرانک داره که 4 سال ازش کوچکتره. مادر اون از بچه دار شدن میترسید و با اینکه 9 ماه از حاملگی سیلوستر میگذشت ولی همچنان با اتوبوس این ور اون ور میرفت و یه روزی که سوار اتوبوس شده بود دردش میگیره، یه نفر کمکش میکنه، اونو به یک بیمارستان خیریه میرسونه و آقای سیلوستر تو اون بیمارستان به دنیا میاد. اما یک اشتباه پزشکی باعث میشه که سمت چپ صورت آقای سیلوستر عصبهاش فلج میشن و همین مسئله باعث میشه که ایشون اعتماد به نفس پایینی داشته باشه و همیشه مورد تمسخر دوستاش قرار میگرفت. زمانی که پزشک متخصص زنان مشغول بیرون کشیدن سیلوستر از شکم مادر با استفاده از یک فورسپس بود، زیادی به صورت بچه فشار وارد کرد و باعث از کار افتادن اعصاب صورت و فلج شدن صورت اون شد. اون درباره ظاهرش میگه من به معنای واقعی خوش قیافه نیستم. چشمان افتاده، دهان خمیده، دندانهای کج و کله، صدایی که مثل یک حمل کننده تابوت مافیاییه، ولی همه اینها باعث جذابیت من شده بود. سیلوستر اعتقاد داشت که مصیبت‌ها بهترین نعمت‌ها هستن. اون به خاطر همین مشکلات بود که سعی کرد به سمت ورزش بیاد و با اینکه این پسر بچه بدنی لاغر داشت و به بیماری راشیتیسم مبتلا بود، اما سعی میکرد این اتفاقات رو تحمل بکنه و صداش در نیاد. پدر و مادر اون دائما با هم دعوا میکردن و اینقدر سرگرم مسائل خودشون بودن که بچه هاشون رو نادیده میگرفتن. تا 5 سالگی اسلای دائما در پانسیون ها رها میشد و افراد غریبه از اون مراقبت میکردن. اون در 5 سالگی به همراه خانواده به مریلند نقل مکان کرد و در نهایت پدر و مادرش در سال 1957 از هم جدا شدند. پدرش فرانک دست به زن داشت و پسرش رو تنبیه‌های افراطی میکرد و این بچه‌ها رو مورد آزار روانی و فشار زیادی قرار میداد و دائما سیلوستر رو تحقیر میکرد. اما اسلای میونش با مادرش خوب بود. ژاکلین مادر سیلوستر مالک یک سالن زیبایی، مؤسس یک باشگاه ورزشی برای زنان و یک فالگیر بود. این فشارهای روحی روانی باعث شده بود که اون بارها از مدرسه فرار بکنه و در نهایت که پولش تموم میشد خودش رو به یک ایستگاه پلیس معرفی میکرد. اون به دلیل رفتارهای پرخاشگرانه و مشکل ساز 13 بار از مدارس مختلف اخراج شد. والدینش حتی اون رو در مدرسه نظامی هم ثبت نام کردن، ولی بعد از 1 ماه سیلوستر هم اونجا خارج شد. تو این فرصت ازتون میخوام به عنوان یه رفیق از من این ویدیو و این کانال حمایت بکنید.
ساخت ویدیوهای بیوگرافی کار بسیار سختیه. از مرحله جمع‌آوری اطلاعات از منابع مختلف بگیر تا ادیت و ضبط و اجرا، واقعا کار سختیه، زمان بره و این لایک و کامنت های شما کلی انرژی مثبت به من میده که بتونم ویدیوهای بهتری رو تولید بکنم. بریم ادامه ویدیو. سیلوستر و برادرش فرانک برای فرار از واقعیت بیشتر زمانشون رو در سینما میگذروندن و براشون مهم نبود که چه فیلمی رو میبینن و در سینما مینشستن و 5 یا 6 بار یک فیلم رو تماشا میکردن. اون عاشق قهرمان‌های فیلم‌ها بود و از تماشای فیلم‌هایی که نیروی خیر در برابر شر پیروز میشن لذت می‌برد و همیشه دلش می‌خواست همون کسی باشه که مردم رو نجات میده. اونها یک آینه کوچیک داشتن و اسلای هر روز جلوی اون اده بقیه رو در می‌آورد. اون در 11 سالگی پیش مادرش به فیلادلفیا رفت که در اون زمان ازدواج کرده بود، اما مدت زیادی رو در اونجا زندگی نکرد. اما سیلوستر سرکش بود و مادرش اون رو به یک مدرسه شبانه روزی در پنسیلوانیا فرستاد که برای نوجوانهای بزهکار بودش و از اینجا به بعد بود که دیگه اسلای با خانواده‌اش زندگی نکرد. اما سیلوستر در بزرگسالی به خاطر اینکه اون رو به این مدرسه فرستادن، پدر و مادرش رو سرزنش نکرد و گفت اون روزها کاملا غیر قابل تحمل بوده و والدینش رو کاملا درک می‌کرده. اون در مصاحبه‌ای گفته بود وقتی با آدم‌های دیگه در ارتباط بودم باهاشون خوب بودم، اما همیشه مشتاق نوعی درگیری بودم و وارد دعوا می‌شدم و تقریباً تمام دعواهای اون به یک موضوع مربوط می‌شد و اون هم بی-احترامی بود. اسلای در سن 13 سالگی با دیدن فیلم هرکول آزاد شده با بازی استیو ریوز که قهرمان مستر یونیورس شده بود تصمیم میگیره که مثل این هنرپیشه بدنی عضلانی داشته باشه و شروع به ورزش بدنسازی کرد و به فوتبال و بوکس علاقه‌مند شد. در زمانی که در مدرسه شبانه روزی بود ایشون هر روز وزنه میزد و بعد از 1 سال از یک فرد تازه کار به کاپیتان تیم فوتبال و یک بوکسور حرفه‌ای تبدیل شده بود و این ورزش ها باعث شده بودن که اون راهی برای نجات خودش پیدا بکنه. بعد از موفقیت در ورزش معلم‌هاش بهش پیشنهاد دادن وارد کارهای نمایشی بشه و اون شروع به یادگیری بازیگری میکنه. سیلوستر استالون برای ادامه تحصیل به دانشگاه آمریکایی در سوئیس رفت. اونجا برای گذران زندگیش مربی بدنسازی شد و در محوطه دانشگاه همبرگر میفروخت و در همین کالج بود که به تئاتر و بازیگری علاقه‌مند شد. اون برای اولین بار در نمایش مرگ فروشنده پا روی صحنه تئاتر گذاشت و با خودش گفت آخش بالاخره یه کاریو درست انجام دادم. جالب بدونید یکی از استادهای دانشگاه هاروارد که بین تماشاگرهای این نمایش بود بعد از پایان این تئاتر به استالون میگه باید به عنوان یک شغل بهش فکر کنی، تو استعدادشو داری. و اینجا بود که مسیر زندگی سیلوستر استالون تغییر میکنه. در سال 1969 این هنرپیشه به امریکا برمیگرده و وارد دانشگاه میامی میشه و به مدت 3 سال در رشته بازیگری تحصیل میکنه. اون در حین دادن تست‌های متعدد بازیگری برای نقش‌های مختلف در یک سالن سینما به عنوان راهنما کار میکرد و نظافتچی قفس شیرها در یک باغ وحش بود. اون سرانجام به دلیل تلاش برای فروش غیرقانونی بلیط به یک مشتری از سالن سینما اخراج شد. در اون دوران اون اینقدر بی پول بود که شبها توی راهروها یا توی ایستگاه‌های قطار و اتوبوس میخوابید و سرما رو با پوست و استخونش حس میکرد. در اون زمان سیلوستر تست‌های بازیگری زیادی میداد ولی از همش رد میشد و همه بهش میگفتن آقا تو چشمات آویزونه و در نهایت شاید بتونی یک نقش سیاهی لشکر پیدا بکنی. اون حتی در پشت صحنه فیلم‌ها هم کار میکرد و مسئول تدارکات بود ولی هیچ کس به اون احترام نمیذاشت. سرانجام در سال 1970 به اون پیشنهاد کردن در فیلمی نسبتاً مستهجن ظاهر بشه. اسلای این پیشنهاد رو قبول کرد و بابت 2 روز کار $200 به جیب زد. اون درباره بازی در این فیلم گفته بود اینقدر اوضاع بد بود که باید بین دزدی کردن و بازی در این فیلم یکی رو انتخاب می‌کردم. در نیویورک اسلای با یک بازیگر زن به نام ساشا چک شروع به زندگی کرد. این زوج سخت کار میکردن تا بتونن زندگیشون رو سر پا نگه دارن.
اسلای روی اسکله ها کار میکرد و در یک کتاب فروشی به عنوان یک فروشنده مشغول به کار بود. اون وقتی دید نمیتونه در بازیگری به چیزی که میخواد برسه، شروع به نوشتن میکنه و سعی میکنه تموم سرخوردگی هاش رو روی کاغذ بیاره و یک فیلمنامه بنویسه. همونطور که گفتم اون برای مدتی به عنوان راهنما توی سینما کار میکرد و این بهترین فرصت بود که یه فیلم رو بارها نگاه کنه، تجزیه و تحلیل کنه، ببینه ساختارش به چه شکله. و ایشون یه ضبط صوت کوچیک خریده بود، دیالوگ ها رو ضبط میکرد، شب که میرفت خونه دیالوگ های خودش رو با اون دیالوگ ها جابجا میکرد و به همین روش نزدیک به 15 فیلمنامه نوشته بود. فرانک برادر سیلوستر هم به سینما علاقه‌مند بود و اونها جمعه ها و شنبه ها و یک شنبه ها با یک شیشه شراب شروع به نویسندگی میکردن. اونها رویاهای بزرگی داشتن و دائما به سینماهای نیویورک میرفتن و هیچ وقت پول بلیت نمیدادن و به صورت پنهانی وارد سینما میشدن. اونها اینقدر مصمم بودن که در ذهنشون چیزی به نام شکست تعریف نشده بود و یک بار هم نشده بود که با خودشون بگن خب ما اگه موفق نشیم چی میشه؟ در ابتدای کار اسلای با یکی از دوستانش به نام جان فیلمی رو میسازن به نام اسب‌ها که یک گاوچرون و یک سرخپوست 100 سال بعد از اعدام شدنشون از قبرهاشون بیرون میان. اونها وسایلی مثل اسلحه اجاره میکنن و حتی پدر اسلای هم در این فیلم بازی میکنه. نکته جالب حضور پدر سیلوستر توی این فیلم این بودش که توی یک سکانسی باید اسلای رو میکشت و هر بار که اسلای رو بهش تیراندازی میکرد و اون میمرد، پدرش لذت میبرد از کشته شدن پسرش. من نمیدونم آقا اگر قرار بوده بچت انقدر متنفر باشی اصلا واسه چی به دنیا آوردیش؟ حالا میگیم آقا دوران بچگی بوده، کتک زدی اشکال نداره، نمیدونم تأخیرش کردی اشکال نداره، بابا دیگه بزرگ شده، من خودش زحمت کشیده داره فیلمسازی میکنه، تو اینجا هم ولش نمیکنی؟ سیلوستر به خاطر اینکه پول کافی برای ساخت فیلم نداشت مجبور بود این فیلم رو به صورت صامت و بدون صدا بسازه. اما درسته که این فیلم صدا نداشت، ولی مهم این بود که اسلای میخواست صدای خودش رو به جهان برسونه. استالون همیشه میخواست بازیگر بشه، اما همیشه مجبور بود که بنویسه. اون دوست داشت بازیگری بکنه ولی کسی به اون نقشی نمیداد یا نقش‌های دست چندم رو به اون میدادن و اون برای خودش نقش مینوشت. استالون بی خیال بازیگری شده بود تا اینکه دوست صمیمیش جان هرتزفلد ازش میخواد توی تست بازیگری کمکش کنه. در بین تماشاگرها کسی نشسته بود که بعدها فیلم ارباب فلت‌پوش رو نویسندگی و کارگردانی میکنه و این شروع ماجرا بود. در سال 1974 استالون در فیلم ارباب فلت‌پوش بازی میکنه که توسط هنری وینکلر نوشته و کارگردانی شده بود. این یک فیلم کمدی عاشقانه بود که درباره گروهی از جوان‌هاست. خود هنری وینکلر هم در این فیلم بازی کرده بود و این دو زوج عجیبی بودن. با اینکه فیلمنامه این فیلم رو وینکلر نوشته بود، ولی اسلای سعی میکرد صحنه‌های مربوط به خودش رو بهتر بکنه. استالون معتقد بود لازم نیست نویسنده خوبی باشید، فقط باید بنویسید و در نهایت افکار درونیتان ظاهر میشه و از خودشون مراقبت میکنن. تو این فیلم بود که اسلای متوجه شد سرنوشتش با نوشتن گره خورده. اون با وضعیت که داشت خودش میدونست که کسی بهش نقشی نمیده و اگرم بهش نقشی بدن نقش یک آدم خلافکاره. بعد از بازی در فیلم ارباب فلت‌پوش، سیلوستر با پولی که به دست آورده بود به هالیوود میره تا زندگی جدیدی رو برای خودش شروع کنه. اون در ابتدا فیلم کوچه بهشت رو نوشت که تونست اون رو به قیمت $100 بفروشه که در سال 1978 اکران شد. اما همه چیز در سال 1976 و با فیلم راکی شروع شد. این فیلم نه تنها به موفقیت رسید بلکه موقعیتی رو برای اسلای ایجاد کرد که اون رو به رسمیت بشناسن. آقای سیلوستر استالون فیلم کم بازی نکرده اما نقش راکی برای اون ارزشمندتر و پررنگتر از هر نقش دیگه. استالون فیلمنامه راکی رو در 3 روز نوشت و دوباره اون رو بازنویسی میکرد و اون رو به چندین استودیو ارائه کرد تا اینکه بالاخره موفق شد اون رو بفروشه.
تهیه کننده ها از فیلمنامه‌ای که سیلوستر نوشته بودن خوششون اومده بود، اما اونها نمیخواستن اسلای تو این فیلم بازی کنه و بهش پیشنهاد دادن $265,000 بگیره و بیخیال بشه. جالب بدونید اولین سینمایی که فیلم راکی توش اکران میشه همون سینمایی بوده که استالون در اونجا به عنوان راهنما کار میکرده. در زمان اکران 20 دقیقه فیلم نگذشته بود که 3/4 جمعیت از سالن سینما خارج میشن. مدیران استودیو هم همه داخل سینما یه نگاه به سیلوستر میندازن، یه سری تکون میدن و سیلوستر هم داشت از خجالت آب میشد و با خودش میگفت اگه این فیلم موفق نشه چه اتفاقی میفته برای من. و این آخرین فرصتی بود که سیلوستر داشت. مردم توی سالن نشسته بودن و اسلای در انتهای سالن ایستاده فیلم رو تماشا میکرد و استرس داشت. اما وقتی آپولو رو ناک اوت میکنه تماشاگرها از جاشون بلند میشن. تهیه کننده تعجب کرده بودن که چه اتفاقی داره میفته. مردم جوری رفتار میکردن که انگار یک مسابقه واقعیه. اونها چنان هیجانی داشتن که صداشون تا بیرون سینما رفته بود. این یکی از لحظات با شکوه سینما بود، چون بیننده ها با داستان این فیلم ارتباط عجیبی برقرار کرده بودن. راکی با بودجه $900,000 تونست $225 میلیون فروش بکنه و زندگی آقای سیلوستر استالون با این اتفاق دگرگون شده بود. فیلم راکی به خاطر اینکه بودجه زیادی نداشت بنابراین خانواده اون دست به کار شدن. ساشا همسرش عکاس فیلم شد و برای سیاهی لشکر هم از اقوام و دوستانشون استفاده کردن. این فیلم برنده 3 جایزه اسکار شد و سیلوستر استالون نامزد بهترین بازیگر نقش اول شد، ولی نتونست این جایزه رو به دست بیاره. اما بعد از موفقیت فیلم راکی یه اتفاق خیلی عجیب میفته. اونم این بوده که پدر آقای سیلوستر یه فیلمنامه نوشته بوده به نام سانی بر وزن راکی. بعد اونم داستانش عین داستان راکی بود و اومده بوده به سیلوستر داده بوده، گفته بوده اینو بیا بسازیم و بعد میگه بابا اینو که من ساختم یه بار چند بار قراره بسازیم و اینا. میخوام بهتون میگم که نکته بعدش اینجاست که یک پدر به موفقیت فرزندش هم حسادت میکرده و اینجوریه که موفقیت میتونه یک خانواده رو متلاشی کنه. سیلوستر استالون حالا به چیزی که میخواست رسیده بود، اما اون فکر میکرد موفقیت مثل رسیدن به نوک کوه میمونه که چیزی جز آسمون صاف نمیبینی. اما شرایط اصلا براش این شکلی نبود، چون اون متوجه شد افراد کمی هستن که چنین موفقیتی رو تجربه میکنن و اونجاست که شما احساس تنهایی میکنید. و استالون فکر میکرد بعضی وقتها رسیدن به نوک کوه چیزی نیست که انتظارش رو میکشید. بعد از فیلم راکی توقع مردم از استالون بالا رفته بود و اون با نوشتن فیلمنامه فیلم مشت و بازی در این اثر سعی کرد خودش رو از زیر سایه راکی خارج کنه. مشت فیلمی درباره جنبش کارگری آمریکا بود که اتحادیه‌های قدرتمند باربری رو به تصویر میکشید. در اون زمان و به دنبال موفقیت فیلم راکی، استالون به دنبال راهی بود تا موفقیت دیگه‌ای رو خارج از قالب راکی تکرار کنه. اما با اینکه اسلای زحمت زیادی برای فیلم مشت کشید، ولی این فیلم مورد انتقاد شدید منتقدین قرار گرفت. موفقیت راکی و اشتباهات فیلم مشت سیلوستر رو ترغیب کرد تا فیلم خودش رو بسازه و تمام کار با خودش باشه: نویسندگی، کارگردانی و بازیگری. کوچه بهشت در اصل مثل پدر راکی میمونه که تو سال 1972 نوشته بودتش و هیچ کس نمیخواست که این فیلم رو بسازه و به خاطر همین موضوع سراغ فیلم راکی رفت، ولی بعدش دوباره وقت اون رسیده بود که کوچه بهشت رو بسازه و دوباره سراغ رینگ مسابقه بره. اما چون استالون خیلی جوان بود و تحقیق زیادی نکرده بود، متوجه شد که کوچه بهشت فیلم عامه پسندی نیست و خیلی عجیب به نظر میاد و این فیلم شکست خورد و استقبال خوبی ازش نشد. جالب بدونید اسلای هم مثل ماها یه روز از خواب بلند می شده حالش خوب بود و امید به زندگی داشته، یه روز از خواب بلند می شده و ناامید بوده، ولی اون میدونست که این اتفاقات گذرا هستن. اینکه یه روز بیدار میشیم حالمون خوبه، یه روز بیدار میشیم حالمون بده، اینها میگذره و تنها کاری که باید بکنه اینه که ترسش رو کنترل بکنه.
در سال 1979 سیلوستر استالون تصمیم میگیره قسمت دوم فیلم راکی رو بسازه و خودش نقش اول، کارگردانی و نویسندگیش رو بر عهده بگیره و راکی 2 با استقبال تماشاگران روبرو شد و به موفقیت رسید. این فیلم با اینکه مثل دفعه قبل برنده جایزه اسکار نشد، ولی تحسین بسیاری از منتقدان رو به همراه داشت. جالب بدونید پسر دوم سیلوستر استالون، سرجیو، که در سال 1979 تازه به دنیا آمده بود، هم در فیلم راکی 2 بازی کرد. اما وقتی سرجیو استالون فقط 3 سال داشت، دچار بیماری اوتیسم میشه و این خبر برای اسلای و همسرش ساشا شوکه کننده بود. اونها تمام تلاش خودشون رو برای بهبود وضعیت پسرشون انجام دادن و دوره‌های درمانی مختلفی رو پشت سر گذاشتن. در ادامه اون در سال 1982 قسمت سوم فیلم راکی و در سال 1985 قسمت 4 این فرانچایز رو نویسندگی و کارگردانی میکنه و البته خودش هم به عنوان بازیگر حضور داره که همه این فیلم ها به موفقیت دست پیدا میکنن. در سال 1982 یک مجموعه اکشن جدید ساخته شد که در نهایت تونست با مشهورترین فیلم اون رقابت کنه. نخستین خون یک فیلم اکشن نفسگیره و به مسائل روانشناختی جانبازان میپردازه. جان رمبو کهنه سرباز ارتش امریکاست که در جنگ ویتنام حضور داشته و شروع به مبارزه با افسران پلیس فاسد و کارتل‌های مواد مخدر میکنه. در همین سال 1985 بود که اسلای با همسر دوم خودش، بریجت نیلسن، که یک مدل و بازیگر بود، آشنا شد. این دو نفر عاشق همدیگه میشن و استالون ازش دعوت میکنه تا در قسمت 4 فیلم راکی هم بازی بکنه. بعد از ساخت قسمت اول فیلم رمبو 4 قسمت دیگه هم از این فیلم ساخته میشه و نویسنده همه فیلمنامه ها هم خود آقای سیلوستر بود و در مجموع این فیلم ها چیزی نزدیک به 820 میلیون دلار فروش میکنه. در پایان سال 1985 استالون به خاطر بریجت نیلسن بعد از 10 سال زندگی از همسر اولش ساشا جدا میشه و نتیجه این ازدواج 2 پسر به نام سیج و سرجیو بود. آرنولد و سیلوستر 2 غول سینمای اکشن در دهه 80 بودن که فیلم‌هاشون مثل بنز میفروخت. اونها اینقدر شهرت پیدا کرده بودن که پوسترهاشون توی دورافتاده ترین خونه ها هم روی دیوارها بود. با اینکه این دو در سالهای اخیر حسابی با یکدیگه رفیق شدن و در چند فیلم همبازی شدن، اما در دهه 80 رقابتشون اونقدر شدید بود که آرنولد شوارزنگر چند بار در نبرد برای تصاحب نقش تونست با زرنگی استالون رو فریب بده و نقش رو بقاپه. سیلوستر استالون بعدها در مصاحبه گفته بود آرنولد همیشه زرنگ بوده. در دهه 80 این دو بازیگر مثل بچه کوچیک ها بودن و هر کدوم سعی میکردن از چاقوی بزرگتر یا اسلحه بزرگتر استفاده بکنن و با هم سر اینکه کدومشون عضلات بیشتری داره رقابت میکردن. اما اون روزها گذشتن و حالا این دو بازیگر به اون کارهای خودشون میخندن، ولی واقعیت اینه که رقابت بین این دو هنرپیشه باعث شد که سینمای اکشن یه جون تازه‌ای بگیره. سیلوستر به ساخت فیلم‌های دنباله‌دار اعتقاد داره و به نظرش خیلی وقتها داستان‌ها رو نمیشه توی 2 ساعت روایت کرد و وقتی مخاطب دوستش داره چرا ادامه‌اش ندیم. استالون در ورزش چوگان هم بسیار خوب بود. پدر اون در ارتش یک سوار نظام بود و اسلای اسب سواری رو از پدرش یاد گرفته بود و با همدیگه رقابت نزدیکی داشتن. حتی یک بار پدر اسلای با چوب چوگان محکم به پشت سیلوستر میزنه و اون روی زمین میفته و اسب از روش رد میشه و از اون به بعد استالون تصمیم میگیره بازی چوگان رو کنار بذاره. در سال 1985 اسلای در فیلم کوبرا بازی میکنه که فیلمنامش رو خودش نوشته بود. این فیلم یک شکست کامل نبود اما به رسمیت شناخته نشد. ازدواج دوم استالون با بریجت نیلسن فقط 2 سال طول کشید و در سال 1987 از همدیگه جدا شدن.
در سال 1991 اون در فیلم کمدی اسکار بازی میکنه که در گیشه شکست میخوره. اسلای بعضی وقتها در فیلم‌های بازی میکرد که اصلا مناسبش نبود. یکی از این فیلم‌ها ایست وگرنه مادرم شلیک میکنه بود. البته خود استالون قبول داشت که این فیلم‌ها تلاش بیهوده بود و مردم رو با این فیلم‌ها ناامید کرد. اسلای از نقش‌هایی که بازی می‌کرد خسته شده بود و دنبال یک چالش جدید می‌گشت. اینجا بود که در سال 1997 در فیلم سرزمین پلیس بازی کرد و با رابرت دنیرو هم بازی شد. در این فیلم اون نقش یک کلانتر رو داره که به دنبال پلیس‌های فاسدی هستش که مدت‌ها فکر می‌کرد اونها انسان‌های خوبی هستن. اسلای برای بازی در این فیلم 13 کیلو وزن کم کرد و باید از شخصیتش در فیلم‌های قبلی دور می‌شد. اون باید نقش آدم‌های مطیع، چاپلوس و خجالتی رو بازی می‌کرد. جالب بدونید استالون 20 سال انتظار کشید تا بتونه با رابرت دنیرو هم بازی بشه. اما کاراکتری که رابرت دنیرو تو این فیلم داشت یه شخصیت آرومی بود که زیاد برای سیلوستر جذاب نبودش و تصمیم میگیره که توی یکی از سکانس ها یه خورده آقای رابرت دنیرو رو تحریک بکنه تا رابرت دنیرو بهش حمله بکنه و همین اتفاق هم میفته. توی یکی از سکانس ها شروع میکنه بدای پردازی کردن، میره جلوی دیالوگی اضافه میگه و اونجاست که رابرت دنیرو میبینه نه سیلوستر دست بردار نیست و ایشون هم شروع میکنه به بداهه پردازی و داد و بیداد و اون کاراکتری میشه که سیلوستر استالون میخواست. اما با اینکه سیلوستر استالون نقشش رو به خوبی بازی میکنه زیاد ازش تقدیر نمیشه و این مسئله باعث ناامیدیش میشه. از طرفی قسمت 5 فیلم راکی هم با شکست روبرو شده بود و اسلای تصمیم میگیره برای جبران این اتفاقات قسمت 6 فیلم راکی رو بسازه، اما هیچ کس نمیخواست این فیلم ساخته بشه. در سال 1988 استالون 40 ساله با جنیفر فلیون 19 ساله آشنا میشه و اونها در سال 1997 ازدواج میکنن و حاصل این ازدواج 3 فرزند دختر بود. اسلای تمام روز رو میشست فیلم تماشا میکرد و همسرش به بچه ها و خونه رسیدگی میکرد و معلوم نبود اگر با ایشون ازدواج نمیکرد وضعیت زندگی سیلوستر چی میشد. در سال 2022 جنیفر همسر اسلای به خاطر نداشتن تفاهم با استالون درخواست طلاق میده. حتی سیلوستر تصمیم میگیره خالکوبی صورت جنیفر رو با تصویر سگش بپوشونه، اما 2 ماه بعد این زوج تصمیم میگیرن دوباره با هم زندگی کنن. استالون با بالا رفتن سنش عاقل‌تر شده بود و سعی کرد مشکلش رو بپذیره و برای حفظ خانواده‌اش تمام تلاشش رو بکنه. سیلوستر به همراه همسرش به یک مراسم یادبود خواننده‌های راک اند رول رفته بودن و تو اونجا می‌بینه که بله خواننده‌های بازنشسته همه جمع شدن، کلی جمعیت اومده، مردم دارن کیف میکنن از دیدن این ستاره ها و اونجاست که یک فکری به ذهنش میرسه. میگه خب چرا من یه چنین کاری با بازیگرای سینما نکنم؟ و اینجاست که تصمیم میگیره بازیگرای ژانر اکشن رو جمع بکنه و فیلم بی‌مصرف ها رو بسازه. سیلوستر استالون با اینکه صدمات و آسیب‌های زیادی به خاطر بازی در فیلم بی‌مصرف‌ها دیده بود، ولی باز هم به کارش ادامه میداد و خیلی کم میخوابید. در این فیلم هنرپیشه‌های ژانر اکشن در دهه 80 و 90 مثل جیسون استیتهم، جت لی، بروس ویلیس و آرنولد شوارزنگر هم حضور داشتند. این فیلم ثابت کرد استالون بعد از این همه سال هنوز هم در اوجه. بی‌مصرف‌ها با سکانس‌های اکشن و دیالوگ‌های طنزآمیز تمام انتظارات طرفداران فیلم‌های اکشن رو برآورده کرد. موفقیت بی‌مصرف‌ها باعث شد قسمت 2، 3 و 4 این فیلم هم ساخته بشه. پدر سیلوستر با اینکه رفتار خوبی با پسرش نداشت، اما سیلوستر زمانی که متوجه میشه حال پدرش مساعد نیست، چند هفته قبل از مرگش به دیدن اون میره و اون رو در آغوش میگیره. پدرش به اون میگه میدونی اسلای، باید یاد بگیری آدم‌ها رو ببخشی و دوستشون داشته باشی. سیلوستر هم از این حرف پدرش تعجب میکنه و میگه الان که داری روزهای آخر زندگیت رو میگذرونی این به ذهنت رسیده؟ پدرش میخنده و میگه آره باید یاد بگیری، فقط این حرفام رو یادت باشه حرومزاده نیم وجبی. و اسلای هم بابت این نصیحت پدرش ازش تشکر میکنه.
در سال 2015 فیلم کرید اکران شد و تونست 173 میلیون دلار در گیشه فروش کنه و سیلوستر برای بازی در این فیلم نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش مکمل شد و در مراسم گلدن گلوب تونست جایزه بهترین بازیگر نقش مکمل رو به دست بیاره. در سال 2012 زمانی که فیلم کرید در مرحله پیش تولید بود، یه اتفاق بسیار تلخ برای اسلای رخ میده و اونم این بود که پسرش سیج در سن 36 سالگی به خاطر حمله قلبی فوت میکنه. استالون درباره این اتفاق گفته بود خیلی سخته، موقعیت هولناکیه، اما میشه امیدوار بود زمان همه چی رو درست کنه. این واقعیت زندگیه. سیج بزرگترین فرزند سیلوستر استالون بود و در 2 فیلم پدرش بازی کرده و در سال 1990 در 14 سالگی در فیلم راکی 5 نقش آفرینی کرد. به دلیل فعالیت‌های بدنی در فیلم‌ها و اصرار سیلوستر به انجام همه بدلکاری نقش‌ها توسط خودش، چندین آسیب دیدگی مختلف در بدنش وجود داره. به عنوان نمونه در قسمت 4 فیلم راکی، سیلوستر به دولف لانگرن میگه با تمام زورت به سینم مشت بزن، اما وقتی که اسلای چشمانش رو باز میکنه در بیمارستان بستری شده بود. همچنین سر صحنه مبارزه با استیو آستین گردن اون میشکنه. این هنرپیشه به همراه آرنولد و بروس ویلیس و دمی مور مالک رستوران‌های زنجیره‌ای سیاره هالیوود هستند. شاید باورتون نشه ولی آقای سیلوستر استالون یک نقاش حرفه‌ای هستش و به اعتقاد خودش ایشون مهارتش در نقاشی بیشتر از بازیگریه. اون که خالق صدها اثر نقاشیه، در سال 2015 مجموعه ای از آثار خودش رو در موزه هنرهای مدرن شهر نیس فرانسه به نمایش گذاشت. جالب بدونید استالون پیشنهاد بازی در فیلم جان سخت رو رد کرده. همچنین اون برای بازی در فیلم نابودگر یا ترمیناتور در نظر گرفته شده بود که این پیشنهاد رو رد کرد. سیلوستر استالون 14 بار نامزد دریافت جایزه تمشک طلایی بدترین بازیگر شده و 4 بار هم برنده این جایزه شده. قبل از ساخت فیلم راکی، سیلوستر اونقدر بی پول بود که سگش رو به قیمت $50 فروخت. اما تنها طی چند هفته با پولی که از فروش فیلمنامه راکی به دست آورده بود و با پرداخت $3000 سگش رو پس میگیره. سیلوستر استالون که حالا 78 سالشه هنوز در تلاشه تا چیزی رو به کسی ثابت کنه. اول از همه به خودش. شاید این همون چیزیه که اون رو مجبور میکنه همچنان رو به جلو حرکت کنه و جهان اطرافش رو به حرکت در بیاره. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.